دیگه خیالمون از بابت آببندی راحته با نازل‌های 50 مگاپول. جنس بدنه این نازل‌ها از ABS هست که ما میتونیم با استفاده از چسب‌های فشار قوی یه آببندی 100% داشته باشیم، به طوری که یک نوع جوش سرد بین دیواره این نازل با جداره داخلی لوله‌های UPVC به وجود میاد و از اونجایی که تمامی سیستم‌های لوله کشی استخر سیستم چسبی و UPVC هستش، به شما نازل‌های چسبی مگاپول رو برای آببندی 100% پیشنهاد میکنیم که علاوه بر نصب آسان اونها آببندی مطمئن‌تری رو نسبت به نازل‌های دنده‌ای دارن. و نکته مهم دیگه‌ای هم که هست اینه که ما میتونیم از این نازل‌ها در تمامی لوله‌های UPVC PN16 موجود در بازار استفاده کنیم. برای مثال ما در اینجا چند نمونه لوله UPVC سایز 15 PN16 رو داریم که همونطوری که ملاحظه میکنید این نازل ها به راحتی در این لوله ها فیکس میشن بدون اینکه هیچ لقی داشته باشن، که این امر خیال ما را از بابت آببندی کامل این نازل ها راحت میکنه. اما یک نوآوری که در این محصول در نظر گرفته شده اینه که ما میتونیم با بستن یک سرشیلنگه 1 اینچ بر روی اونها محوطه استخرمون رو به راحتی آبیاری کنیم، که برای این کار ابتدا باید دهش‌های کف و مکش اسکیمرمون رو ببندیم و بر روی تمامی نازل‌های دیوارا به جز یکی از اونها در پوششون رو قرار بدیم که بدون نیاز به کفکش و تنها با استفاده از پمپ تصفیه‌مون میتونیم به راحتی محوطه‌مون رو آبیاری کنیم.